توی فیلمای کریستوفر نولان فیلم اینترستلار فیلمی بودش که بیشترین مخاطب داشت و مخاطب بیشترین علاقه رو به این فیلم داشتش. فیلم اینترستلار یا میان ستارگان. میخوایم نقد و بررسی این فیلم رو بشنویم، نقدی که شماها فرستادید، نقدی که شما دوستان فرستادید. تا پایان ویدیو همراه من باشید. دوستان عزیز سلام، خیلی خوشحالم که اینجا توی این ویدیو توی این کانال در خدمتتونم. اگر تا حالا ویدیوهای ما رو دیدید و هنوز عضو کانال نشدید، حتما عضو کانال شید، کانال رو سابسکرایب کنید. هم این کانال و هم کانال اولمون رو، هر دوتا کانال با محوریت موضوع هنره. اگر به هنر علاقه‌مندید، اگر هنرمندید یا هنر براتون موضوع مهمیه تو زندگی، اینجا شاید بتونه یه خورده به دردتون بخوره. توی این کانال ما صرفاً ویدیوهای نقد هنری و ادبی رو میگذاریم، هم نقد فیلم هم نقد کتاب. تا به زودی نقدهای دیگه ای رو هم اینجا اضافه خواهیم کرد. نقدهایی که شما عزیزان برای ما میفرستید، هر هفته من یک فیلم خدمتتون اعلام میکنم. فیلمی رو که میگم طی اون هفته زمان دارید تا پنجشنبه هر هفته نقدتون رو وایس بگیرید و برای ما ارسال کنید. رویداد منتقد شوه. توی این ویدیو ما میخوایم نقدهایی رو بشنویم که ارسال کردید، فرستادید در مورد فیلم اینترستلار ساخته کریستوفر نولان. یه چیز جالب من راجع به فیلم نولان بگم. اول از همه این که کلا راجع به فیلم‌هاش، اگر ویدیو قبلی که در مورد فیلم اوپنهایمر بود و ندیدی هنوز، حتما پیشنهاد میکنم اول اونو ببینید، بعد بیایید اینجا اینو ببینید، چون اونجا یه سری صحبت‌ها راجع به اصلا آثار کریستوفر نولان مفصل داشتیم و میتونه یه خورده به دردتون بخوره. اگه علاقه‌مند هستید به این کارگردان و اگر علاقه‌مند به این موضوعات و مبحث‌ها هستید، میتونه یه خورده کمکتون بکنه. توی این ویدیو ما در مورد اینترستلار می‌خواستیم صحبت کنیم و جریانی که هست در مورد آثار نولان. یه نکته من خیلی کوتاه عرض کنم، اونم اینه که توی تموم فیلم‌هایی که تا الان ساخته یه ویژگی داره آثارش، یعنی یه ویژگی بارزی که تو تموم آثارش هست، اینه که توی بحث ژانر چند تا ژانر رو همزمان دنبال میکنه. یعنی تو هر فیلمی که شما نگاه میکنید چند تا ژانر رو همزمان داره. از یه طرف ژانر علمی تخیلیه رو داره، از یه طرف دیگه ژانر بحث از یه طرف دیگه ژانر عاشقانه رو داره، از یه طرف دیگه ژانر درام و ملودرام رو داره. خیلی جالبه این سه تا ژانری که حالا تقریبا تو تموم آثارش هستش. و یه نکته جالبی هم که وجود داره، خصوصا در مورد همین فیلم اینترستلار، اون قسمتی که ژانر عاشقانه داره و ملودرامی که توی فیلم هستش باعث میشه که خیلی خوب با احساسات مخاطب بازی کنه، خیلی خوب مخاطب رو با خودش همراه میکنه با اون بحث احساساته. حالا بریم نقدها رو بشنویم. یه چیزی هم بگم، این موضوعی که من گفتم به عنوان یک ویژگی کارهاشه، کاری با خوب و بد بودن نداریم، ویژگی فیلمهاشه که چند تا ژانر رو با هم داره. این جریان داشتن چند تا ژانر همزمان میتونه کمک بکنه که مخاطب بیشتری رو آثار ما داشته باشه. اگر هنرمندی داری اثری رو خلق میکنی، داشتن چند تا ژانر کمک میکنه که مثلا تو وقتی ژانر جنایی میذاری، مخاطبی که اون فضا و اون ژانر رو دوست داره رو میتونی همراه خودت کنی، همزمان باهاش در کنار اون ژانر جنایی میای ژانر عاشقانه میگذاری، مخاطبی که دنبال موضوعات این چنینی عاشقانه و احساسیه رو میتونی باز با خود همراه کنی. یعنی طیف گسترده تری از مخاطب رو میتونی به خودت اختصاص بدی. اینو به عنوان یه نکته داشته باشید. تا پایان ویدیو حتما همراه ما باشید که نقدهای دوستان رو میشنویم. 2 تا نقد امروز توی ویدیو داریم. نقد آقای پارسا نصیری رو داریم و نقد خانم مریم اسدالله‌پور. این 2 تا نقد رو بشنوید، نظراتتون رو با ما به اشتراک بگذارید، نظراتتون رو کامنت کنید. راستی برای هفته آینده فیلم وال ساخته دارن آرونوفسکی، فیلم وال رو حتما اگر ندیدید ببینیدش، نقدهاتون رو ارسال کنید. تا پنجشنبه زمان دارید که بفرستید. میتونید توی کانال تلگراممون عضو بشید، و اونجا برای ادمینمون ارسال کنید تا ما توی ویدیو بعدی قرارش بدیم و در مورد نقدهاتون صحبت کنیم. بریم که 2 تا نقد رو بشنویم. سلام، وقتتون بخیر. خب فیلم اینترستلار که فیلم دیگه ای از کریستوفر
نولان هستش و خب به نظر من این فیلم احساسی ترین فیلم این کارگردان حتی میشه گفت هست، چون که در کنار اون ژانر علمی تخیلی که داره، اون احساس هم اون عنصر احساس رو خیلی خوب تونسته بهش اضافه کنه و در جای فیلم ها میتونیم این عنصر رو ببینیم. خب مثل اکثر فیلم های این کارگردان ما اینجا هم یک دید جدید و تازه‌ای به بحث زمان داریم و از این موضوع زمان و نسبی بودن اون اینجا باز داره یک استفاده دیگه میشه که توی این فیلم خیلی این نوع استفاده از زمان دراماتیک تر و حتی احساسی تر هستش و یک جورایی میتونه نشون بده که چقدر زمان میتونه حتی بیرحم باشه و چقدر میتونه سریع یا چقدر میتونه کند حرکت کنه. و اینکه تمی که به نظرم این فیلم داره و در سراسر اون ما میتونیم رو مشاهده کنیم به طریق مختلف بقا هستش. خب ایده اولیه فیلم که همین بحث بقای انسان بر روی زمین هست و هدف اون شخصیت هم و حالا شخصیت های دیگر که همکار اون هستن توی اون مأموریت همین بقای گونه انسان هست. اما در سراسر این فیلم ما می‌بینیم که تلاش فیلمساز اینه که از بقا فراتر بره و از این تم خودش حتی فراتر بره و نشون بده که برای انسان‌ها چیزهایی حتی مهمتر از بقا وجود داره و صرفاً بقا نیست که براشون ارزشمنده. ما مثلا ارزش‌هایی مثل خانه، خانواده، شجاعت، صداقت و عشق رو در فیلم می‌بینیم و همین باعث میشه که در لحظاتی از فیلم ببینیم که شخصیت‌ها دارن از اون صرفاً بقا فراتر میرن. مثلا همین شخصیت اصلی فیلم که خیلی نگران این هستش که بتونه به خونه خودش برگرده و بچه های خودش رو دوباره ملاقات کنه، میبینیم که خیلی جاها داره خودش از اون فراتر میره و حتی دست به کارهایی میزنه که ممکنه براش خطرناک باشه، اون بقاش رو به خطر بندازه، اما به خاطر اون اهدافی که تو ذهنش داره این کار رو انجام میده. و اینکه موقعیت زمانی که این داستان درش رخ میده خب خیلی موقعیت جالبی هستش. ما میبینیم که در زمانی داره این فیلم رخ میده که زمین پر از فناوری ها و ابزارالات و کالاهای مهندسی شده دیگه، زمین نیازی به اونا نداره و حالا بزرگترین بحرانش غذا هستش، یافتن غذا و بیشترین نیازش هم کشاورزیه و دیگه هیچ کدوم از این پیشرفته که امروزه داره رخ میده به کارش نمیاد و تلاش برای اون باید صورت بگیره. در طول زمان فیلم ما تقابل این پلن آ و بی رو داریم میبینیم که این دو در کل زمانش در تقابل هستند. اون پلن آیی که نجات دادن انسان‌هایی که فعلا روی زمین هستن، در حال حاضر دارن زندگی میکنن، و پلن بی که نجات دادن گونه انسانی، یک دیدی به بقای گونه انسان بر روی زمین هستش و این دو پلن دارن مدام به تقابل هم میپردازن و ما میبینیم که خب برای شخصیت ها اون پلن آ مهمتره، اما چون که میدونن ممکنه غیر ممکن حتی باشه دست یافتن بهش، باید به فکر چیز بزرگتری باشن که پلن بیه و همونجا دوباره یه جورایی تقابل بقا و چیزهای فراتر از بقا رخ میده. و پایان فیلم هم که پایان بسیار بیادماندنیه دیگه، اون استفاده از زمانه و نسبی بودنش به اوج میرسه، جایی که پدر برمیگرده و میبینه دخترش داره میمیره، دختری که حالات خیلی سال از اون پیرتر هستش و اون موسیقی متن فوق‌العاده‌اش که روی فیلم میاد و اون احساسه دیگه اونجا باز دوباره به اوج خودش میرسه و ما میبینیم که پلن آ موفق شده، یعنی چیزی بیشتر از بقا.
برای نقد فیلم میان ستاره نولان با ژانر تخیلی و تم بقا و پیام فیلم انسان برای بقا دست به هر کاری میزنه. توی این فیلم زمینی رو به ما نشون میده که دنیا در اون رو به پایانه و غذا به دغدغه اصلی مردم تبدیل شده و حتی ما تو خونه مرد کشاورز سیلوهای ذخیره غذا رو میبینیم. مردم به فضا رفتن اعتقادی ندارن و اون رو یه دروغی بیش نمیبینن و سعی میکنن خودشون رو با شرایط وفق بدن و به آینده امیدوار باشن و میبینیم که خاکی که به مردم غذا میده چطور بر علیهشون شده و نمیخواد وجود انسانها رو روی خودش تحمل کنه و میخواد که نابودشون کنه و انسان هم برای بقا مجبور به پیدا کردن یه راه حل میشه و فضانوردهایی رو میبینیم که زمین رو برای پیدا کردن یک جای بهتر ترک میکنن و به سیاره های مختلف میرن. سیاره اول رو میبینیم که آب زیادی داره، انقدر زیاد که توش جایی برای زندگی نمیمونه و رویشی توش وجود نداره. و سیاره دوم رو میبینیم که توش یخبندان کامله و حتی اکسیژن برای زندگی نداره. و سیاره سوم رو میبینیم که تمام عناصر حیات توی اون وجود داره، خاک، هوا، نور خورشید، تمام چیزهایی که برای رشد کردن لازمه. و زمان رو توی فیلم میبینیم که در طول زندگی کسی موفق به تغییرش نشده، نتونسته دخالتی توی زمان داشته باشه و توی فیلم بالاخره انسان ها موفق به شکست زمان میشن و این شکست رو با یه ساعت نشون میده و آدم های آینده میتونن با گذشته ارتباط بگیرن و این ارتباط رو در حد لمس کردن هم جلو میبره، ولی همونطور که توی فیلم اشاره میشه حالا نه، اما در آینده شاید بتونن به چیزهایی فراتر از اون چیزی که ما حالا داریم دسترسی پیدا کنن. و حتی فضاپیمایی که با اون سفر میکنن از نظر من باز اشاره به یه ساعت داره، اشاره به زمان، چون به شکل یه دایره‌ای اون رو نشون دادن که 12 تا خونه کوچیک داره که باز شاید اشاره به عددهای روی ساعت، 12 عدد روی ساعت داشته باشه. و توی فیلم به نقش والدین اشاره میشه. والدین رو روح فرزند میدونه و عقیده داره. والدین باید یه جای خوب برای زندگی بچه هاشون بسازن و یه مرگ خوب والدین رو نشون میده که زمانی که بچه ها و نواهاش دورش جمع شدن اون مرگ میتونه یه مرگ لذت بخش و خوبی باشه. و در آخر نیروی عشق رو میبینیم که نیروی عشق دکتر برند باعث شده تا انسان یه سیاره خوب که تمام عناصر حیات توش هست پیدا کنه. و شخصیت داستان شخصیتیه که بچه هاش رو سعی داره مستقل بار بیاره و به عنوان یک پدر برای بقای بچه هاش تلاش میکنه. علاقه‌مند به فضانوردیه و از نظر من حتی اسم فیلم رو از علاقه این مرد به فضانوردی گرفته شده و مثلا شاید میان ستاره ها بودن که کسی که دلش میخواد بین ستاره ها باشه.
و دکتر مان رو میبینیم که قبل رفتن چطور علاقه‌مند به رفتن بود و چطور افراد دیگه رو راضی میکنه که توی این سفر باهاش همراهی کنن و در انتها میبینیم وقتی توی سیاره تنها میمونه چطور کم میاره و محتاج دوباره دیدن یه انسان میشه و البته میلش به بقا که باعث فرستادن یه پیام دروغی میشه. در کل فیلم خیلی خوبی بود، پر از حرف و فیلم عالی بود، خیلی فیلم جذابی بود. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه ما بودید. امیدوارم که از نقدها لذت برده باشید، امیدوارم که دوستشون داشته باشید و کمکی بهتون کرده باشه برای شناخت بیشتر اون فیلم اینترستلار. اگر ویدیو رو خوب دیدید، اگر ویدیو رو دوست داشتید، حتما لایک کنید، ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بگذارید و همراه ما باشید. امیدوارم توی این شرایط سخت، توی این حال و روزی که هممون داریم، توی این فشاری که به هممون حاکمه، حالتون خوب باشه، شاد و سلامت باشید.